سلام، امیدوارم خوب باشین. من نسیمم. به بریز این بریز اوت خوش اومدید. امروز میخوایم با هم گرانولا درست کنیم. گرانولا رو هم میتونید صبحانه بخورین، هم عصرونه. خیلی هم خوشمزه و مقویه و به جای اینکه برین از سوپرمارکت کلی پول بدین و گرانولای آماده بخرین، خودتون میتونید خیلی راحت توی خونه درستش کنید. بریم بهتون نشون بدم که درست کردنش چقدر راحته. خب اینم از گرانولا. میتونید برای صبحونه یا عصرونه با شیر، ماست و انواع میوه ها نوشیجون کنید. این نکته رو بگم که میتونید شیره انگور و شیره افرا رو حذف کنید و موقع سرو کردن از عسل یا هر شیرین کننده دیگه استفاده کنید. امیدوارم درستش کنید و لذتش رو ببرید. و اگه هنوز توی کانال من سابسکرایب نکردین، حتما همین الان سابسکرایب کنید. تا یه ویدیو دیگه، خداحافظ.